قدی اوام پست باشه با قچاق با مچه بگردم قدای کوچه شان پری لای باشه نیکی آتش بای باشه آتش را کار ندارم خودش رنگی تای باشه زمین کمتر نرم شید دهنی ما گرم شید ای زنگیریم گپ زنم داروی دردی سرم شید یگان تیل نمیابی بتکی گر کیسه را سر از زن میگیری گوش کنی این قیسه را ای تاریکو فرامم بعد گل بازم درامم یک دخترک گلم داد بابای او پلم داد گفت که نبیرم بگیر خمیر میکنه فطیر خودش رنگی کوچوچه نان میپزه و کلچه زلفکانی تار داره چشمانی خمار داره لبکاش قند نبات دم میگیری یک حیات دارم یک تنبیره پیر نمیشه سگیره گپای باباش خوریدم پسی سر مخوریدم با ای تاریکو فرامم پیش دخترک آمم در خانه تا قشیشتای با مرا خط نوشتای خطی دختر خواندم بالای تاقچه دماندم گفتم بابات بجاشید کم ترک ایزا کشید گفته که برای تو با سری پنسیه رفت آتم برای دامادش کارتونی رسیه رفت آچم برای مسئولیت پیش دگانم رفته در روزه او مهمانی خانه خالم رفته گپای دختر فاریدم پسی سرما خاریدم گفتم ای خیلی باشه کم ترک پیش بشی گفتم ای خیلی باشه کم ترک پیش بشی گفته که یک التماس با سویت نکشی گفته دارم یک سوال ای من نشد ملال ایتا شیرین گفتاری یگان عروس نداری گفتم تو کشیده خش دارم یگان عروس ندارم اگه دوستا گوش کنین زنم چیزی خوب بدای ایو دختر بپرسین گپای باباش راست بدای شیرین و مثلی لباش در بازار کانفید نبود میانی من او دختر وابشت سیکرت نبود ای همه چیزی قزیقش تا روز سوید نبود کاری او شاو فاریدم با پسی سرما خوریدم خینم تری احوال شش ماه گذشت بیملال ای رسیه آتش آمد جانی دختر در آمد گشتم آتش دیدم ای جام یک قد پریدم یک مردکی خش برود بنیش ای رنگ قرود قد و قامت پقنه فیگورش رنگ کنه خیلی وقتا جوان بدم سگره شیطان بدم دایمو خندان بدم گرینی گردان بدم اقفای نمو دختر دایم سرگردان بدم او دختر شورخری را گردان کدای آتش سرگردان کدای بر قدش یک تمو کدای آتش بی آبرو کدای چمیدان شکف کدای سفر تلخکف کدای دندانا را اره کدای آتش آواره کدای موی سر شانه کدای آتش دیوانه کدای دندانا را تیلا کدای آستینا را بالا کدای گوشوار را آویزان کدای سفر را گریزان کدای در کوچه و بازار کدای همسایه را بیزار کدای با دگانای قفا شوی بابای بی پروا شوی خاله او را خیر شوی سفرت گریز شوی در کوچه دمگیری شوی دوامی زنگیری شوی. و دوستان گرامی مهمانان عزتمند بار دیگر به همه شما استراحتی به فراغت تمنا داریم و رشته سخن را باز به صوت و نوا و این حافظ جوان و امیدبخش عزت جان نظر